در برنامه خبری و تحلیلی اخبار آزادی مهمترین خبرهای جهان تاجیکستان را خلاصه می‌کنیم. با شما هستم من مومن احمدی. امروز 13 نوامبر است. سرخط خبرها: برفی زیاد حرکت در راه دوشنبه خوجند را مشکل کرده است. متصدی نگهداری راه از رانندگان خواست احتیاط کنند. مهاجر تاجیک را برای گویا تماشای نوارهای جنگی چچنستان از روسیه راندند، ولی سفری جوانان سینی دعوت به ارتش را به خارج منع کردند. همین را بروردن نشون بودن که مرا به همین بهونه مقصد تعمیر تماشا کرده گفته گردونده. ما باید ندارم تماشا کرده این نیستم. خیلی آیا امریکا در نهایت خاور میانه را آرام میکند؟ صلح و ثبات به باریکه غزه و لبنان جنگ زده برمیگردد؟ برنامه را با خبری از دوشنبه آغاز میکنیم. در راه دوشنبه چناق که مرکز تاجیکستان را با شمال کشور میپیوندد برف زیاد باریده است و شرکت متصدی این راه از رانندگان خواسته است که ضمن سفر احتیاط کنند. شرکت اینوویتیو رود سولوشنز روز 13 نوامبر در یک بیانیه رسمی گفت برف در حدود ناحیه عینی و ورزاب بسیار سخت میبارد. راه برای حرکت نقلیات باز است، اما بهتر است رانندگان بدون آمادگی مربوط به موسم سرما بر راه نبرایند. راه کوهستانی دوشنبه خوجند هر زمستان و بهار خطرناک می شود و ترمه و سنگریزی همساله جان چندین نفر را می گیرد. یک جوان تاجیک را برای آن از روسیه بیرون کردند که به قول مقامات ویدیوهای جنگی سالهای 90 در چچنستان را در یوتیوب تماشا کرده است. به گفته مرزبانان فرودگاه ونوکووی مسکو، این جوان تاجیک روس‌ها را دوست نمی‌دارد و برای همین نباید بر روسیه بیاید. گزارش همکاران ما از بخش میگرانت مدیا را ملا رجب یوسفی تقدیم می‌کند. فرهاد چند سال در روسیه کار و زندگی کرده است. از بس که تابستان امسال پایش شکست برای معالجه به تاجیکستان برگشت، ماه سپتامبر دیگر باره به مسکو رفت. باور داشت که به او کسی کاردار نمی شود چون سندهایش درست بود، اما خطا کرد چون بعد ورود به فرودگاه مشکلات سر شد. در پاسپورت کنترل با ما سوال کردند چرا شما با گراجانسان نسپردید؟ ما وید نجیتنسا داشت. هفتم خیلی وقت نبود. بعدی گفتن در پالینی در پروس بودید. ششتیم جداد کردیم همه را گردوندن. چی گراجانس و بی گراجانس و همه را. و پراویر کشید. بودن رنگی پالاتکا و کجاگیان کابینت در اوجا پراویر که سوال جواب تلفن هایی گیتن. میگیرن میکنن کدوش کوچا بوهی میگی یوتیوب چی داری میدونم چون نگاه مینن. با گفته فرهاد اول مرزبانان تلفن را جستجو میکنند و اگر یگان مواد شبهه برانگیز یافتند به کارمندان فیسبی میسپاریدند. عین کار با او شده است. مرزبانان معلوم کردند که فرهاد در یوتیوب ویدیوهای جنگی در چچنستان در سالهای 90 را تماشا کرده است. بعداً با ماموران امنیتی گپ زدند و به قبل فرهاد بسیار دغل بودند و میپرسیدند که چرا تو روس‌ها را دوست نمی‌داری و می‌خواهی آنها را بکشی. مرا به همین بهونه مقصد تعمیر تماشا کرده گفته گردونده. ما باید ندارم تماشا کرده این نیستم. خیلی درباره جنگ‌های سال پیش چچنیا. با گفته فرهاد با همین بهانه و برای ویدیویی که ندیده است او را از روسیه راندند، ده‌ها مهاجر دیگر را هم مثل او از راه برگرداندند. یک زن را برای مهرهای ورود به ترکیه در شناسنامه‌اش به مسکو راه ندادند و یک نوجوان 18 ساله را برای تلفنش که از قدیمه ها بوده است. همه توجیکو بودن. ای ازبکستان هم ریس توجیکا گردونده بودن. ای ارمنیا گرانیسا پیرسکا که توجیکا گردونده. بوده اوجا فریبش کردن که مثلا گفتم بلد بیم روید منیم ازبکستان. ای بلد گیری ریس ازبکستان پرید رویش نکرد. ساعت پرواز میاد کروچ نمیموناش میقوام سمالیون میپره بلد سوقی کروچ 3 روز بود چند روز یا 70,000 از خود کرد. فرهاد حالا در یک از مغازه ها در دوشنبه پاسبانی میکند. میگوید مزد کارش برای تامین عائله کافی نیست و میخواهد دیگر باره به روسیه برگردد. 2 ساعت معاشه و در وقت از اون ساعت تکمیل است. اونجا مقصد اولی هم 800 بولو میگیریم. نیا دورم پرای کمینه از 3 ماه پاس. با گفته وزارت کار و مهاجرت تاجیکستان تنها 6 ماه امسال 17,000 شهروند کشور را از روسیه بیرون کردند که در مقایسه با تمام سال 2023 6,000 نفر زیاد است. بعد این همه خود مهاجرت به روسیه از تاجیکستان کم شده است.
و در مسکو جوانانی که بعد گرفتن دعوتنامه به کمیسریت نظامی حاضر نشدند اجازه ندارند که از روسیه بیرون شوند. در این باره پایگاه وژنی استوری خبر داده است. به قول منبع آگاهی برای منع بیرون رفتن از روسیه به تلفن جوانان فرستاده می شود. در آگاهینامه همچنین دیگر محدودیت ها ذکر شده است و ظاهراً سخن درباره منع فروختن اموال، گرفتن شناسنامه خارجی، قرض گرفتن از بانک می رود. چون این تغییرات به قانون درباره خدمت حربی روسیه سال روان قبول شد. نشریه مسکو تایمز خبر داده است که بجز ارسال آگاهی در شهر مسکو دوباره ابلهه جوانان آغاز شده است. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا روز سه‌شنبه میزبان پرزیدنت اسرائیل بود. از آن پیش دونالد ترامپ با سروزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو تلفنی گپ زد. نزاع در غزه و لبنان و امید بر رهایی گروگانها از دست جنگجویان حماس از موضوعهای اساسی صحبت‌ها بوده است. گزارش صدای آمریکا در تهیه کیومرثی عطا. واشنگتن همپیمان اساسی اسرائیل است. کشوری که بیش از یک سال باز در غزه عملیات نظامی به راه مانده است. رئیس جمهوری آمریکا جو بایدن روز 12 نوامبر در صحبت با اسحاق هرزوگ پرزیدنت اسرائیل پشتیبانیش را از این کشور بار دیگر بیان داشت. پیمان من به اسرائیل استوار است. ما با هم دوستی عمیق داریم و میخواهم بار دیگر از بودن شما در اینجا سپاس گویم. اسحاق هرزوگ رئیس جمهوری اسرائیل گفت پیش از همه باید گروگانها از دست نیروهای حماس که امریکا و اتحاد اروپا تروریستی می‌دانند رها کرده شوند. اما او وضعیت فعلی را به ایران ربط داد. همش از تهران سرچشمه میگیرد، همش از ایمپری بدی سر می شود. تهران با گروه‌های نیابتی خود هر کاری از دستشان می آمده را می کنند تا ثبات و امنیت و صلح را از بین برند. رهبر اسرائیل دیرتر گفت که صحبتش با بایدن آشکار و صادقانه بود و یک روز پیش از این در گرد همایی سازمان‌های یهودی در واشنگتن پیروزی در انتخابات را به پرزیدنت منتخب دونالد ترامپ تبریک کرده او را محافظ صلح و دوست بزرگ اسرائیل نامید. ما درباره هر چه زودتر برگرداندن گروگانها به وطن صحبت کردیم. پرزیدنت ترامپ بار دیگر محبتش را به اسرائیل بیان داشت. من برای دوستی به او سپاس گفتم و کامیابی آرزو کردم. دپارتمنت دولتی یا وزارت کارهای خارجی آمریکا روز سه‌شنبه گفت که اسرائیل برای رساندن یاری‌های بشردوستانه به غزه بعضی گذشت‌ها کرده است و واشنگتن از تهدیدش می‌گذرد و انتقال سلاح را محدود نخواهد کرد. دیدیم که بعضی پیشرفت‌ها به دست آمده است. می‌خواهیم که تغییرات دیگر هم به عمل آید. باور داریم که اگر دخالت آمریکا نمی‌بود این دیگرگونی هیچگاه نمی‌شد. نهادهای مددرسان میگویند که وضع بسیار تشویش‌آور است. رافائل کوین سیاستشناس ارشد رند کورپوریشن چند پیش از سرحد اسرائیل و غزه برگشت. او در صحبت با صدای آمریکا گفت که در گذرگاهی اساسی بسته‌های زیادی کمک‌ها را دید. ترامپ به طور واضح گفته است که می‌خواهد تا آغاز عملی کار از جنگ پایان یابد. این پیامی است که وی گویا به سروزیر نتانیاهو رسانده است. در عین زمان با فکر من پرزیدنت ترامپ نسبت به پرزیدنت بایدن با گرفتن موقع پرخاشگرانه و خصوص در مقابل ایران میل بیشتر دارد. ایران از حامیان گروه تندرو حماس در غزه و حزب الله در لبنان است. اسرائیل در ماه‌های اخیر به لبنان حمله بیشتر کرده نگرانی‌ها را از جنگ گسترده در منطقه افزون نموده است. شب گذشته روسیه به کیف پایتخت اوکراین با موشک دورپروازی اسکندر ام و 10 پهپاد حمله کرده است. دایر به خرابی و تلفات گزارش می رسد. در اوکراین زنان نیز در کنار مردان برای دفاع از وطن خود برخاستند. گروه از زنان در کیف به نظامیان برای نابود کردن پهپادها کمک می کنند. تفصیلات در گزارش صدای آمریکا که آن را همکارم طاهر سفر تقدیم می کند.
سر و کار با عالم پر از رقم و رمز کاری روزمره ایرینا است. او آموزگار ریاضی و کامپیوتر در یک مکتب نزدیک به کیف می باشد. اما این تنها کاری او نیست. هر 3 روز ایرینا برای کمک به یک پایگاه نظامی می رود. داخل ماشین لباس آموزگاری را به لباس نظامی عوض می کند. وقتی خانه رفتن ندارم، زره را در پایگاه نظامی می پوشم. هرچند از آغاز حمله روسیه به اوکراین به نظامیان کمک میکرد، ولی همیشه به این فکر بود که باید از این بیشتر دستیاری دراز کند. من اعلانی را دیدم که نیاز به کمک رسان‌های زن است. من 51 سالم و دودیله بودم، ولی تصمیم گرفتم که میروم. 3 فرزند دارم. میخواهم آنها را محافظت کنم. تأسیس دسته یاوران اختیاری پیشنهاد سرهنگ یا پلکونیک اندری ورلاتی بود. در واحد ما تا 1 اپریل فقط مردها بودند. بعد فرمان سفربری عمومی همه اعضای واحد اختیاراً به صف نیروهای مسلح پیوستند. І люди, мої бійці, пішли добровільно в різні підрозділи Збройних сил. ورلاتی گفت به واحد آنها نظامیان بازنشسته زنان و آنهای میتوانند بپیوندند که قابل خدمت در ارتش نیستند. На 1 вересня було 93 жінки. 93 жінки. تا 1 سپتامبر از 120 نفر اختیاری 94 نفرشان زن По بود. факту було всього 120 людей. Жінка زنان کوشش میکنند بهترین باشند، مسئولیتی بلند و عزم قوی دارند. доводити все до такої степені, щоб воно було найкраще. زنان همراه کارمندان پلیس شهر را پاسبانی میکنند و برای دفاع از حمله های هوایی تعلیم میگیرند. حالا تجربه آموزیم. فرمانده با پلنشت درون‌های روس‌ها را نظارت میکند. ما با پولومت‌ها هدف را نشان میگیریم. همه این زنان از کناره‌های کیف می باشند که در آغاز جنگ روس‌ها اشغال کردند. تا زمان آغاز جنگ الینا صاحب کار بود. لیلا دوگانه نزدیکش در میخانه کار میکرد. زمان اشغال بوچه تا 11 مارت آنجا بودم. دوستم همانجا کشته شد. ایرینا روزهای سختی ترک کردن زادگاهش را یاد دارد. میگوید نمیخواهد دیگر احساس بیچارگی داشته باشد. حالا یک دسته هم سلاح را استفاده میکنم. قوی شدم. ما اجازه نمیدهیم که دیگر پای روس‌ها به کنار کیف رسد. من نمیخواهم سلاح استفاده کنم، ولی باید آماده باشم. ایرینا در برابر کار نظامی آموزگاری را نیز ادامه میدهد چون آموزگار نمیرسد. خانواده در اول از تصمیم او نگران شدند. حالا از کاری او فخر میکنند و هر شام چشم برای بازگشت او هستند. وکیلان پارلمان تاجیکستان روز 12 نوامبر سازشنامه قرضی میان حکومت و بنیاد اوپک را درباره ساختمان نیروگاه برقی آبی راغون قبول کردند. در این باره بر رادیو آزادی از مجلس نمایندگان تاجیکستان خبر دادند. قرار است تاجیکستان برای بنیاد نیروگاه راغون از خزینه اوپک 100 میلیون دلار دریافت کند. خرج ساختمان سال تا سال افزایش می‌یابد. حکومت تاجیکستان سال 2008 خرج عمومی ساختمان راغون را 3 میلیارد دلار گفته بود. ارزش ساختمان نیروگاه دوام 16 سال اخیر 2 برابر زیاد شده است. طبق آمار رسمی که رده‌بندی استاندارد اند پور نشر کرد، برای تکمیل راغون تا سال 2035 بیش از 6 میلیارد دلار لازم است. مقامات به قربشوی پول و بالاروی نرخ محصولات را سبب گرانشوی طرح میگویند، ولی مخالفان سیاسی آن را افزایش خراجات به فساد مالی و نبود شفافیت در خرج سرمایه ها بستگی میدهند. تا امروز 2 چرخه نیروگاه برقی آبی راغون ساخته شده است. چرخه یا اگریگات سوم آن به گفته پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان باید سال 2025 به استفاده داده شود. برنامه اخباری آزادی به پایان رسید، ولی شما خبرهای نو بیشتر را از وبسایت آزادی ارگ و صفحه‌های رادیو آزادی در فیسبوک و اینستاگرام پیگیری کنید. خدا نگهدار شما.